بسم الله الرحمن الرحیم. بحث امروز ما است چپتر نمبر 9 سیسکو iOS، یعنی چپتر 9 هستیم. میایم اینا رو داخل دیوایس های سیسکو میشیم و اینها را از شکل داخلیشون میشناسیم. یکی از شکل ظاهری شناختیم، اینا چی میکنن و چه کارایشون فهمیدیم. صحیح است. حالا میایم در داخل از اینا چطور استفاده کنیم. سیسکو iOS پارت اول ما بخش ای درس ما سیسکو iOS است و اینجا هم ابجکتیو هایی که شامل است بازی را شما ببینید که در این کدام تاپیک ها شامل است اونها کاور که میشن فکرتان باشه. در مجموع دیوایس های سیسکو و چند بخش تقسیم شده، دو بخش، اما مثل کامپیوتر هاردور و سافتور. بخش های هاردورش چی چیزها را داره در عموم؟ خب یکی خود در مجموع مادربردش است، در داخل از یک بورد است، مثل که در داخل دسکتاپ پی سی دسکتاپ یک بورد است، این هم اون قسم یک بورد داره در عموم. در داخل بورد چی است؟ سی پی یو، بایوس، فلش، انویرام و دیرام یا اس دیرام. و در بخش سافتورش چی است؟ سیسکو آی او اس یا هم اپراتینگ سیستم خود سیسکو. صحیح؟ و آی او اس هایش باز ورژن داره، ورژن آی او اس 12، ورژن آی او اس 15. صحیح؟ میایم اول سر موضوع سافتور ازی. سافتور از استندش چی است؟ Internet Working Operating System یا iOS که میگیم. iOS stands for Internet Working Operating System یا called iOS as well. Cisco iOS هم گفته میشه. مثل که operating system ویندوز چی گفته میشه؟ مایکروسافت ویندوز. اما از چی گفته میشه؟ Cisco iOS Internet Working Operating System. چی است iOS Operating System یا هم سیستم عامل خود دیوایس های سیسکو است. سویچ یا راوتر در دویش. The OS of Cisco devices are based on CLI. اینها based on چی هستن؟ CLI command based هستن، مثل صفحه CMD، گرافیکی نیست. اوکی. Cisco develops different iOS for different platforms. سیسکو که از iOS های مختلف بر دیوایس های مختلف جور میکنه. با سویچ ورژن مختلف چی میکنه؟ iOS مختلف جور میکنه. با سویچ مثلا با سویچ 2960 دیگر رقم iOS داره و 2950 دیگر رقم. اما قسم با 3750 دیگر رقم و 3760 دیگر رقم. اینا ما نمیتونیم iOS 3760 تا 3750 یا هم iOS 2960 تا 2950 یا 2950 تا 29. هر دیوایس از خود امو iOS که داره that set اینمو است. اوکی؟ مثلا C2950 C8000 اینها چی هستن؟ iOS ها نام های چی در iOS هستن. اوکی. ورژن هایش باز چقدر است؟ iOS ورژن اگزامپل 15.1 و 12 کونه، 15 که از 9 هستن. و بخش هاردور از اینا چی چیزها را داره؟ میبینین در داخل می سیسکو سویچ ایره که باز که میکنین در داخلش مثل یک دسکتاپ کامپیوتر چی است؟ اینی پاور سپلای است، فن و مادربرد. این فن مثل یک هواکش واره کار میکنه، اگزاست هوا را میکشه. اوکی. خب مادربردش ببینید دوی چی است؟ رم خود دیدین؟ رم، بایوس، پروسسور. صحیح است؟ در این قسمت اینیا رم هستن، دیرم، داینامیک رم. اینا هم چی هستن؟ فلش یا فلش هایی که در داخل یو اس بی هایتان که است. داخل یو اس بی بورد شک بکشین چپ است، اونم فلش گفته میشه. صحیح است؟ و دیگه هم ما چی را داریم؟ این دو دانه چی هستن اینها بایوس هستن یا روم. و دیگه هم یکی از این پروسسور است، ما دقیق نمیتونم بگم براتون، اما در اینمی چپ های کلان یکیش پروسسور است، یکیش هم ایسک چپ است. ایسک چپ زوم شد تا بازی را ببینیم ما اصلا چی است. یکیش پروسسور است، یکیش ایسک چپ. پروسسور و ایسک چپ همی است که دیتا را پروسس کنن، تمام دیتا را پروسس کنن. خب چی را داریم؟ سی پی یو سنترال پروسسینگ یونیت یا واحد مرکزی داخل از این دیوایس که کنترل میکنه کل سیستم. صحیح؟ و پروسس میکنه دیتا را. دیگه هم ایسک چپ که هم کمکی پالوی پروسسور کار میکنه، پروسس میکنه دیتا را. بازی زیادتر در چی میباشه؟ در ملتی لیر سویچ میباشه ایسک چپ. بایوس فانکشنش میخونیم. فلش که است مثل که استوریج دیوایس هم با همیشه دیتا را استور میکنه. مثل که فلش یا یو اس بی تان چپ داره با همیشه دیتا را استور میکنه. تا خودتان دیلیت نکنین، دیلیت نمیشه، دوجه هست. گلم که باشه. اما قسم فلش چپی است که در دیتا کو استور میشه، حتی که سویچ گلم باشه دیتا دوجه از گل نمیشه. مثل هارد دیسک. انویرام باز یک نوع از
چپی است که نان والاتایل است، یعنی اگر باز در چی ثبت میشه در فلش که است iOS یا اپراتینگ سیستم یعنی ویندوز دی می باشه، ویندوز مایکروسافت نه، من مثال دادم تشبیه کردم. iOS دی اینجا می باشه در فلش. در انویرام چی است؟ تنظیمات یا کنفیگریشن های سویچ یا راوتر در انویرام ثبت می باشه و سایزی کم است. در دیرم چی می باشه؟ در دیرم که است وقتی که نه دیرم داینامیک رندوم اکسس میموری، این وقتی که کامپیوتر چالان است یعنی امی سویچ چالان است و شما صفحهش باز کردین کار میکنین، iOS باز کردین کار میکنین، این کلش در کجا رن میشه؟ در دیرم. وقتی که یعنی هر چیزی که پروسس میشه در دیرم است. پس که وقتی گل کردین دیگه دیرم از دیرم کل چیز باکس را میشه، مثل رم کامپیوتر. هر آن چیزی که شما در کامپیوتر عمل باز میکنین، نه ویدیو میبینین یا براوزینگ میکنین در اینترنت، اصلا در کجاست پروگرامش؟ ببینین ما اینمی چی رو باز کردیم؟ گوگل کروم رو باز کردیم. صحیح است؟ اینجا ما میایم در تاسک منیجر، این از خود کامپیوتر است. ببینید در قسمت پرفورمنس در رم که بیاین شما در رم میگه چند جی بی است رم ما؟ 8 جی بی. چند جی بیش در یوز است؟ 5.4 جی بی. چی یوز کرده قرار؟ خیلی بیاین در پروسس میبینیم. گوگل کروم ببینین رم چقدر رم یوز کرده؟ 503 ام بی رم تانا کی یوز کرده؟ گوگل کروم. یعنی وقتی گوگل کروم یا یک پروگرام هر چیزی که باشه رو باز کنین او در رم میاد، در رم لود میشه. اینا دی رم بسیار مهم است، به خاطر از اینکه فاست که در دیتا را بتونه بتابکی با پروسسور. این مثل یک بین هارد دیسک و بین پروسسور یک میانجی وار کار میکنه، دیتا را میگیره زود بتا با پروسسور و زود بگیره و زود شو میکنه در اسکرین و دیسپلی روانش کنه که در دیسپلی ما رو زودتر ببینیم. پس دی رم هم داره، اینها دی رم هم دارن. وقتی کامپیوتر چالان میشه امی iOS زیره و کنفیگریشن سویچ راوتر کی میگیره دی رم زودتر پیش خود باز با پروسسور بده زود شو شود. اوکی، این هم بخش های هاردورش. اینا رو میخوانیم بوت پروسس یا how does a Cisco device starts or boots. چطور امی دیوایس های سیسکو راوتر باشه چطور چالان میشن. وقتی چالان میشن step by step پروسه تا کجا میره و از کجا شروع میشه. بار اول for the first time در کامپیوتر وقتی که شما لاین برق یک دی وصل میکنین که چالان میشه، پاور سپلای چالان میشه. اول دفعه پاور سپلای برق میگیره. پاور سپلای که برق گرفت اولین سیگنال میفهمین پاور سپلای به کی میده؟ به پروسسور. for the first time پروسسور سیگنال میده توسط یک وایر به نام پاور گود. پاور گود که سیگنال میده پروسسور بیدار میشه. پروسسور که بیدار شد پروسسور چی میکنه؟ این به یک سپورت پروگرامینگ نیاز داره. سپورت پروگرامینگ کی است؟ بایوس است و بایوس نیاز داره که کمک کنه تا دیگه هاردور بشناسه. بایوس سیگنال روان میکنه، بایوس میگه که بیدار شو و بیار پروگرام ها را. پروگرام در بایوس چی است؟ در بایوس تمام مشخصات هاردور سویچ راوتر است. این بایوس تمام هاردور مشخصات هاردور میاره با پروسسور در دیرم ثبتش میکنه. دیرم با پروسسور میته که پروسس میکنه تمام پروگرام لود میشه و دیگه با چی صورت میگیره؟ یعنی دیگه باز یک فانکشنی از بایوس صورت میگیره. یکی از کارکردهای بایوس ای است که تست میکنه کل هاردور، همه چیزی که در داخل سویچ است کلشون تست میکنه. تست بازی رو ما چی میگیم؟ پاور آن سلف تست. چی را تست میکنه؟ بالاشون پاور تست میکنه، آیا برق گرفته میتونن یا نه. صحیح است؟ اگر باز همه چیز درست بود، پاور صحیح بود، هر چیز صحیح کار میکرد، استپ یا فانکشن بعدی بایوسی است که باید OS یا اپراتینگ سیستم رو پیدا کنه. بازی فانکشن شما چی میگیم؟ بوت استرپ لودر. باید چی کنه؟ اپراتینگ سیستم بوت کنه یا لود کنه، از خاطر نامش چی است؟ بوت استرپ لودر. اینا باز ایمیل پارا iOS از کجا میگیره؟ از فلش. iOS از فلش میگیره در دیرم یا SD رم میپرته و در پولویش کنفیگریشن از انویرام هم میگیره، یعنی تنظیمات قبلی را که شما انجام داده در داخل سویچ او را هم میگیره که دی iOS میپرده در کجا؟ در داخل دیرم و دیرم با پروسسور میته، پروسسش میکنه و در اسکرین باز شما میبینید. اسکرین یک دید این قسم صفحه براتون باز میشه. فهمیدین؟ اینی هم پروسه چالان شدن چی است؟ سیسکو سویچ یا دیوایسز. ما در بخش ای پلاس هاردور در ای پلاس هم این موضوع رو درس میدم. ما او اصلا اینمی پروسه مربوطی کی میشه؟ مربوط درسای هاردور میشه در بخش ای پلاس. کامپیوتر چطور چالان میشه در کجا. این بسیار هم تو ما یک ساده گفتم. اما خصوصا باز ما در بخش کامپیوتر لپتاپ، دسکتاپ و سرور هم تا چیزا داریم. چون سویچ هم خودش یک کامپیوتر است. اما این ما نمیتونیم بگیم که کامپیوتر، لپتاپ یا دسکتاپ. برای این اگزکت نام دادیم که سویچ.
نظر به کارکردش. در غیر از هم کامپیوتر داره. این چی داشت؟ سی پی یو داشت، بایوس داشت، رم داشت دیگه. پس یک کامپیوتر این هم یک کامپیوتر است. اوکی. خب سویچ اور راوتر. سویچ یا راوتر وقتی که چالان میشن بار اول سی پی یو چارج میگیره یا برق میگیره و سی پی یو کاست باز بایوس چی میکنه؟ سیگنال میده. بایوس که روشن شد باز یک فانکشن بایوس چی میشه؟ رن میشه که فانکشن بایوس ما چی میگیم؟ پست پاور آن سلف تست. همه چیز تست میشه. همه چیز که تست شد بعد از او میپاله چی را؟ iOS یا اپراتینگ سیستم. از فلش میگیره. از فلش که گرفت امرایش استارت کانفیگریشن سویچ هم میگیره از انویرام. هر دویش هم میبرده در کجا؟ در دیرام. در دیرام که انداخت و باز پروسس میشه. صفحه رو میبینیم در اسکرین. اوکی. خب فلش که سایزش بسیار کم میباشه نسبتا، یعنی بسیار کم نه، مودریت است دیگه، متوسط. تقریبا 100 MB میباشه اکثرا. slow only stores size چی است؟ فانکشنش یا کارکردش سلو است، اما تنها دیتا رو استور میکنه دیگه، پروسسینگ نداره. این چی است؟ این هم سلو است، تنها دیتا رو استور میکنه. دیرم چی است؟ کارش پروسسینگ است، اما تیز است. چون تیز است، چون کارش پروسسینگ است، تیز است. خب پروسسور خب بیا زوم پروسس میکنه و همیشه تیز میشه دیگه. فلش که سایزش در ام بی است، تقریبا 100 ام بی یا 200 ام بی نظر به مو سایز اپراتینگ سیستم. خب انویرام که کم است، سایزش تقریبا 2 ام بی 4 ام بی زیاد نمی باشه. و دیرام که سایز زیاد می باشه، باز تقریبا 128 ام بی 256 ام بی 512 ام بی یا 1 جی بی اینقدر سایز می باشه که بتونیم ما زیادتر دیتا رو دیجا لود کنیم. خب ماکسیمم 256 ام بی یا 512 ام بی یا 128 ام بی یا 64 ام بی اینقدر می باشه. رم های کمتر مارینی 2 جی بی 4 جی بی 8 جی بی کم می باشه. صحیح است. configuration automatically اوکی. باز در کجا میره؟ از انویرام به دیرام میره. در دیرام که پروسس شد هر آن چیزی چنجز را آوردیم ما در دیرام، باز اگه بخوایم چنجز ثبت کنیم در کجا ثبت میشه؟ در انویرام. configuration یا چنجز در کجا ثبت میشه؟ در انویرام. خود iOS در کجا است؟ در فلش. و تمام از اینا رو وقتی که یوز میکنیم در کجا میاد؟ در دیرام میاد. پروسسور پروسس میکنه. دیرام با پروسسور میته، پروسسور باید رو مسلسل پروسس کنه. اوکی. اوکی. memory types. فلش میموری. در فلش میموری چی ثبت میباشه؟ Cisco IOS. در انویرام چی میباشه؟ configuration files. و دیگه configuration file ها رو permanently store میکنه. دیرام چی میکنه؟ configuration رن میکنه و iOS هم چی میکنه؟ رن میکنه. اما temporary storage devices موقتی. وقتی که چالان است کامپیوتر پس واسه چیزی. اگر شما چنجز بیارین در سویچ یا راوتر و او را ثبت نکنین در انویرام و کلش در دیرام میباشه، اگر گلش رو بالاتن سویچ راوتر پس کل چیز کلیر میشه. باید چی کنین؟ اگر ضرور است سیف کنین در انویرام باید باشه. فهمیدین؟